این یا این رسون یه اسمان پس تو اویه من زمینتون یه چیز بده اصلا دلش راضی به کار میکنه به تو با عشق ایمان صحبت یکی بخوای دادم چه تو خواستی اون ساعت هفتی ایسو Neyse bu işi ne? Hani ben film اینجا یه رایت آی با رایت اعمال شینه دوش اکر ربیت اعمال رایت اعمال که شاب نونو میخواه با دور دهیمونو میکنی خواستی چه رفت بزنی؟ من گو خرید چی من زندانتم چی؟ چی میدن بخوری؟ که همینه دوم بده ها؟ ای ساعتی تو؟ من زندان سن خود چی؟ من مثل چی رو دام بادای که تیام یتنه تو زیتی برای بته با آی بشینی بگوی ما من نرم دور مردم لباسی آسه شلقه سیمسی شلاق وزیر هم بی ما من نرم کنی صبح چون با گو خرید قیدت رو که تنه دراورد مثل دوار دایی دراورد اچه دراورد هم بالا بنازم و کاره نبنازم اما چی که تو راست شدیسی ماشینه سی زمینه سی چی شدیسی سیتی داوردی مذکر دوام زندان داوردی تذکر که بیلاوی بود شکلی نیره ما آبرومون رو بردی در تهش شینی نه میخواد سکینم میخواد سکینم یعنی آبرو باشه بخینه ری بزردم صراحه حاجی رزنده مگی زنده نه کسی که برای بزردم آخه زمینی سای موچی سای همیشه چیزی میراسی سای زنی سای چه ری خرچی ری بزردم یا بچه قرتشی را خرچی کنی را بزردم این طرف خرجی کنم الان نه نیاپت هم گوشنده کنم چالوی مجی هر ما هم شکاتی کنم تمام مال من تیسونم هر داره ما شکاکی ریز خرج با خونه ایسی بی نه ایسی این که هم قلابه دارم من بگیم چه شیشونو ایسی صحبتی میگوی به تو برادر سلام نه حد بزنم سنای گفتیم زندان صحبتیش هم سامش چه نه ما میگم چه چی گوش مزندانی مالو مزندان گفت چه زندان بیم دور دوی میخ چی خود آمنش ما گو بخیر اومد برا تو هرچه مداری نمریش ریسته اونیش ساما بگو نه نه ما کوری گو شال نگم پس تو باید بگو چه؟ مزبوط شال بود آزایی؟ اصلا شال بازار کنم ما کوری گو تو خواستایی نکن تو خواستایی میکن ما کوری گو خوری کن هیچ زمان من تا سال سگ بنارستم من زندان یاسان ولی هیچ وقت حاضر یاد نبود همین الان اگر زندان ولی حاضر نیستم با دور دیت واسطه کنم بیمت پوش بده پیچی نام بیمت پوش بده برداره الان دم در زو چالی مدن میخوام 12 تا وفراتی به پشتشون به هذا بود 12 اون حقام بی اینی چه افراطی هم برو یا بچه کنگی حقی سام تو سیسته خلایی دونه چه حقی والا ما سیتی بیام سیسته سیمه بی از همه زندان هستم سیسته برای یه افراطی که علی پنج کنید سویش کنید ما نام عبدالله سوچینو بیزنی خدا یه تنیش کنید یه خواهش چه پر کنم مال بگی شعبی حرف بزنی شعبی کار چی شعبی کن چه کاری خواه ما هیچ وقت مکانی خواه ساما البته سیمه میخواست آزاد کنی حرف بزنی شعب سرش برای این کاری دیگه خب بابو خواه قسم تو با قسم نخرم تو خیلی قرش کنی خرجی کنم برای بسونی اوسو برای اون زندان بمونی و توفچه بده و بمونی تا سر مثل دیوار سفیه و زینه های روی بجرده زینه کلوی من چه سال دیوار من قبلا خواستم کاری کنم گفت دویم احترامش واجب احترامش اینا رو این کاری کنم من الان اصلا نمیخوام که اصلا باید اصلا بودم و تی خوام بخوام که الان وریسی یعنی این ماشین همسایه نقرضه که یا این باید جایبت با این همسایه صحبتی که ایریم سجای پیاشینی آی پاتو من خدا نمیخوام زرش چی بیارم چی بیارم بگه خب بله این دوره اردامی برام این بریمش یه زیادتی که نمیخوام اصلا خرج نکنم خرجم میکنم ها کاری که میتونی هیچ کاره یا من هیچی هم برخواست نیو من الان اینجا قابه پیلن بعضی برای بزنیم به بالا یه دمی کارم دستمال میشه
حالا برای اونی مردم هم تیلی نبینی و برای من حسوی من نیترم بیایم حالا یا خود جو تمورینی نه هر کشی ها باید برای کمپینی هم دواری نه این آتش هم خود زیاده حالا بگی ما دایی مدمیران نیلن حالا خوشی و نوسی کنی قسمتی تو حالا همون این خواست بسیا همه این شیع بسیا شیروانی نه اینجا خانو بی مردیان حالا ده ایسون ایخوای برای ممشهر ای خودی پیل هم بینش درست پیچه چاره دونی میبیچه ایگون تانده وی تا باید برسه داشت میگم نه نیتری؟ نه خدا خبره خب باش ما با ازازه تو بگو خب ازازه تو ده کار رئیس هم نام ما ده کار نام آن روز بعد کار نام یعنی تازه دو با احترام دوین داشته بود ولی اصلا نباید هم داشته بود بخواه من الان میرم جو موری برم با این همسایه جایی بعد با این همسایه صحبتی کنم بگی خب گردان چرا سزای بیای شینو چی نبوده خفه نامید خوبه؟ خزانه میچه خزانه نیکش همچه شما بیچی و دیوری نوما ایران همین زنگ کبر شرطه بچه یو و دردی تو جو هر هیچ گرد خواهی من برا ای وای ما خواهی هیچ گرد تو درم این تاشم بکنی زیده یا متصلای شده این آتش هم دیگه چای من رفت با آزازه من آنه رم میخوده کار دارم منی اون نبید بدون حس خد منی اون یادش در زینو میگره رای نبید چی بمرسه ساکه پیرمرد هم واقعی برم پیرمرد هم نگه هر داره برا دست بجی برا مثل میلا وزارا برا هر داره برا هر جا مثل پیرمرد هم تید اینجاست پیرمرد هم واقعی با همون هر یه تیشه مخردم پیرمرد تیم خرید مثل میلا وزارا برا سام تن خراب شد بخور تسی تی بیرو آقا شاب دیگه مجبور بود آیا پاتور ما اصلا خود دونی به چقدر اصلا دیگه نخواسته کار کسی اصلا سوام نگفتی که مثلا خب شما تا کار نیست خب پول دیگه پول چیزی نبود دیگه آقا پیل مجبور نبی بودی. اصلا ما خیلی تنجامی خیلی صبر میزنم درسته ولی ما حاضر بودیم 2 سال دارم صبر کنم ولی اصلا این حرف رو واپسیم حالا سوام هم درس در نکنه ولی خرابش دل نمیخوام پیل میده من که دیگه من فروشو میده من مرا بازاده کرده هر کاری آی پرتاب نماجه با صحبت کنیم این خیلی میگه سامون میخوام بله چشم اصلا ایگه ما دارم یا نه شادوی میگه من بیرون نیترم دیان نیبینه نیترم برام پامی تام برام آن خرانه راستی چاله پیرمیدی زومبازه تیاش نیم یادم در همین بشین اصلا تی خیلی بیاد آوردگون رو خب باشه خدا استماع چه افسر میتونی خدا هیچی دیگه چی؟ دیگه من نرسم من سوالم سرکارم همون چاله نگاه برای بهتری با همسایه صحبت کردیم و با همسایه صحبت کردیم زوماسه حرفی داشتن یه حرفی بی تا بره حالا مامان با همسایه مامان اسم میخوام نه تیگوزی شلوی میتونم جوجه کو گینیا آقا گینیا رسون گیر اسفان تو خواهد تو با اون بیت من میتونم یا میکن کنم هر روز بیان میدن خون دست گرم بریم دست گرم میتونم بیری دستو بیاری دارم این ماشی بریم این ماشی میگه خب تالون اونا هم ده یه را ایشینی یا خوشی وزو بیدی ده یه را برده در وزوی گیری خوشی هر کاری کنی اگه همون جوجه چگی به جوجه کو من گاهی همون جوجه کو که چه باقشی همون میشه باقشی نه میدارم این آقای خالدی بله بفرم بله این میگم این دوره نیخوام ولی رئیس مو قبول نکنه هر داره عربی ما رو گفت
رئیس با هر رئیس میشه. نه من حاضر به جمع نیستم. رئیس میشه. رئیسان همه دیگه. هر جا بخوای بگو رئیسان دیگه. زوری گو. حالا خوشی میاد صدا دونی زحمتی نیستی. این ماه جمعه هم نه اصفهان. اگه زحمت نیستی تو ایتری بانک بری. تا بری اونی شخصا بشینی بیا. میگت. حالا من اصلا حرف حساب نیست. باشه در خدمت من. یه خیلی. به یه همسایه من گفتم یه همسایه بغلیم. هم درستی. مورد همون باید بره. سلام علیکم. سلام احوال خوبه؟ سلامتی. سلامتی؟ خوبی؟ سلامت من. سرکان میخواد فهم شروع کرد. نه آن درستی. بابا خمو. همین چی همسایه او بولی نمیگویی؟ نه. باشه ما در خدمتونی بالاخره هر چی خواست ما در خدمت. شخصی هم پر ماشین دستی کنم باش. سر ماشین داریم. يخون بشي ديري تاع نقدروا سيتي اي ما صالح زين مون يعود انا معني واش نقولوا یه سوی بخره یه سوی بخره. قسمت نه. کاری. اون سوی اینه بره با. اون سوی باشه هرچی نخرده بیا این سوی مارد. بیا بخر بفرم. بخری ما تو رو سر تو کردیم. کوچی رو باده برویتی جا ایتا جا. چه بده بیا چه بخور. چه الحين اسمه غبرين. بخیر چی شما بلا غبرين. باشه سر. من نکنم. بفرما یا نه بفرما. سلام علیک. سلام آقا شاه. خوبی دادای خوبی سلامتی. خوبی سلامتی. دادای خوبی سلامتی. سلام. سلام علیکم. خوبی؟ خوبی. شده خوب دادای. خوبی؟ حالا خوبه؟ ها خوبی. سلام ها بشی سلام خوبه؟ قربونه ها بشی ما یارو میکشم بشی خوبی سلامتی. قربونه ما تزاید تسیکنی خوبی سلامتی. زندان میشه سلامتی. مثل الان زندان راست مده زندان داره زن اینه اینی فراغ ما زندان باز این ما بزنیم مالی دست لقد میدن زندان امین آباد جیرش حال میشه سلام خوبی قربونه سلامت باشه شکر تکنم سلام ما بدای شو چند هم اول بیکار نوگان چه بیام یکی در بزنم نه دست در چی دیده زامنش چی دیده والا هیچ کاری دست همسایه قربونه ممنون خیلی تو که بله آرتزای سلامت بشه سلامتی خوبی. قربونه سلامت شایمه ممنون حضور دیاری دوش همسین قربونه دست بخیر جمع جای بخیر یه دیگه ما خرزای بیریم مستقام هم زحمت صاحب دستم در نکنه کار خوبی چه آزار موچه دیگه کرده؟ دیگه کار خوبی چه آزار موچه ولی با رئیس مصوبت چه با دویم دیگه من خودم مدردی که دیگه نو باید دیمه بسونی فلان یه حرفت نو باش هر زیبی هم که باشه شهر داره چه شاب دور دیمه بسونی من چند تا گوشه نیدم چه آزار سام من واسه خوش شما چی تایید چیه که با شاب صحبت کردم شاب حرفی نشد سام یه ساعت تا گوشن رو من آگاه کرد دوش امان ما همیرو مثل موزینون اومده تانه شاب فقط دوی تو بالا اگه خیلی برای اون بره دیشه بیسون برای من شب کوی حرف زدم پخوا بالا اگه شاب خوش تا رو گم نه روی ضایع شد من الان کلوینه و این همسایه بغلی بودن با این صحبت چیه رو میشه نمیره اونید باید بشین صحبت کنیم نی به هوش بنهید خوبه از این برکایی تا دی با همون صحبت گوستن نه ده بیکار با قسم ماهی با خدا خوبه ما دیمه تو تنم برش هستم دست درده
یعنی با مای 30 من خریدش که برای عده ما مای 30 یه دیدیم شماره کارتی نه کمتره لا معلوم زیاده ولی خدا این مای دات این بار ولا کلی 10,000 نتنی آره چی ایسی بیا کار کن یه چی خواهد باخت هم در ارتباط بیچه خواست که مشهد یه مقدار پید یه خانم خانم هلندی بده ایسی یه خورده زی یه سطح زی ایسی خواستم بذاریم ایسی بگم تا بیام نه اصلا همین یا نه اصلا دستانک شماره کارت در کسی تا بسید بذاریم ایسی دستانک انجازه توی بیتی خود نه خیلی ممنون والا. نه اصلا عزیز خیلی ممنون ازم قربونت عزیز خب خشمه شامه زحمتش شیرینی برای؟ نه من زور خیلی بازه نه بازه زحمتش یه مسئله در هست چون منطقی مخه او رو در خم علی زر بحثی چه بود؟ سر همین یه لوله داره بالای توی ما چه لوله فاصله بشه دنیا لوله درست کنه چه در اوج نه آورم من توی ما درست پس او پر تویده من یه چند دار رفتم پیشش هوشدار دارم این درست کنه نقشه راست که همسر آزادی نکن آقا ما مشکل دارم ما قبل مشکل خانوادگی دارم هم مشکل خانوادگی دارم مثل رفت دارم هر چه روز مشکل داره خورزو باش خواهش هم مشکلش ایتسنه نه مشکل خانواده ایتسنه چه نیست ها؟ پیل نیه لوله برسون تی لوله برسونی وای بس که برای چه پیل نیه لوله والا خدا ایسی سیده اصلا کاشی بگفتی خود بیو راستش کن کم مشکل ما رفتیم اون ده خیلی عصابه بود من را تا اون رفتم چای اونو یا خورده چای نابود شد هیچ رفتم تا اینجا داد بیداد شد با پا یه ماهی دارم و تیگو این کار انجام بده تو معنی ایسا بیو برسه که من سه چای آزویه من نابود شد ایس بیون که من کار دارم من خودی اصلا جواب سر بالا تا یه متر من زمین مو کاملا تایید یه متر من خودنامه و آقا خودنامه دارم و شعب و بود و پدرش هردش خودنامه شو دارم 150 متر هرش هم گیر تاییده بود حالا اگر بیو بریم شعب بیوریم اگر واقعا راست چی اون زمین تو حرفی نیستم و پیچه یه مده حرفی نه هیچ علی میخوام شکایت داشت کنم دیگه یه مریم زمین ادی یه متر حالا خب اومد تو خواستم خودنامه نبیارم گم خودنامه نبیارم تید ولی خدایسی گم نه حالا بدش کن تا بعد بگم تا بعد اون شاقا جایانی توییه خودنامه همه مال نداره هر روز اخواسیش خود برای علی بگو تا خودنامه هر دونه بیاری تر زمین و تو تا رفتی داخل زمینو؟ نرفتم اصلا حدی چی آقا چلوی نشون میدانه تا حالا همون راست هم هست هرچه حق خورد یعنی کو پاسوش راستی نمیره رو زمین دیگه همون تو پشت تویده تویده یه من متری طبق قول خب همین هی ساختمه سیسه همون سه چه تازه هی ساختم نومه یه راست درست جونی کنی اجا خود همون سه تازه هی ساختم بیمه دونه که بس عقاشه سیما مثلا چقدر جون مثلا ما قد چی این چرینگی دیگه وقت نرایه ملاخ زمین لیلا نه علی هر شزده چی بده خواهی روز خوابش کی علی رشقات لیلا برام این چی حالا یه چیزی ده حتی ارزش هاو زمین توش اصلا دمیت تا سنگ تیت حالا تو برای کارشو نه حل کن آخه جیلی اومد ریسه سیگور اصلا ایتمالی هست خاص میگم ایسا خواهی لیلی زندان ها مزنده تو هم گم مزنده اون بند بغلی میبی اصلا نرام پیشم ها این بینایت به آنها گرفت داخل چند زندان تا بینایت یا زندان سن علی ما رو دردش خردیم بخواه یعنی ما خود موش نچردیم تا اون رو اپراتور دیدی آقا وقتی سوچه خواست بره مغزم سوچه وشگی نمه سوبی و ایشانه چشی بو ایسا همین نبانه تا یه زمینه مثلا ایتوری آبرو ریزی چی برو زد ایما رو ایسا همه زر آقا جوی بیچه شاچی بو مثلا خانم شاید تعلیم یه ساعت 2 سال بشنوست بگه خب میگه 10-20 سالشان با من رفیقه حالا من یخوام بیره بگم مثلا ما دردش خانه هستیم ولی رفاقت دیگه دوستی ناره من آقا بگم نه بعد دو چه شد زینه خوشه قضیتی اما که بحث نید مشده باید در بحث ما تا زور آقای اپراتور و معصومه منور نظیر نریش دویای نزومیم حتی دست رقم رو بید دویای بزومیم بحث دیانده که آقا تیه میتونیم زمین و با خطو نیست شعب زندان آزاد شو بی مارنتش کلمونه چه شعب نوشه دامونه خش او پدرش حدش هر چه هسته عشان خودموشه بچه ما داریم یه رنتق و همون متری که داره ما همون نشونه که داره حالا ما خوش نبیشم توازن نکنم تا برای آخری تا سیدش میاد دور میره بخوام زشت بشه بیام برام نه توی یه وقت دوری الا 3 سال زده
نمی‌شی. یا یه سیدی کو یا اصلا همین سپرین اشکال نداره. فقط کمی تو اگر باش. ساکه آه با یه گلوله بکشمش. آه. من از وقت نه ولی خب قتل نخور ولی یه زور آدم وقتی زوری با بکشی خیلی زور جو الان دیدی شده دیدی. نه شوخی کنی آمیتر قد کنی شوخی باشه خب نه نه وقتی تابران یه سی چند تو باش من تابران بیا شام نخواه شام باش تابران چرا بیا باش؟ همسایم موفق خدا حافظه تو باش حتی کنم بیا تا اخم رین لورگون تا بکنه باشه بلم بشی تا زور ما تو سام نینه باش خدا سام من نخواهم به طرف علی بگم نه طرف بگم من حقه میگم بخو اصلا زمین همون رو خدا خوش من نشته بینی الان نوشته 150 متر زمین افیسیان اول گیم 100 متر گیم 100 متر چمه پای عقلی طویله چی درست کنم 150 متر شه بعد چه الان خب قشنگ یادم اون روز هدش کن دادم و اوسه بعدش هم این رو علی که زمینی سه با یه کوسه حلال کوسه این پشت تو ول بیچردی درست یا نه علی اصلا اینا باید نشده اومد اگه وا کوسه سیمو ما برنگ کنم خبره بیاشم برای بیارش ولی خود دونا پامنگای قلما خونی خود دست دیدی ماما نه همین سانش میراد تو دیوار زیاد ور باید نه او دیوار درست او دیوار ما خوب گیری ما خوب اگه او بشن دیوار گفت گو آقای دیوار ما اده چیزی آن چون خاچر نیاندم طویله کل من همون روز همین یعنی دار همین دار حد می 20 زر داری زی خب ایران مستقیم اومد تا این برده این 3 تا بر من همین درست همین بیچ زر دار نی رسیبه داره این زر دار بی الان تو برای رسمون انچو بوندی قشنگی زنی اصلا بخیر ساکنی با این دیوار انا یکی اصلا ما اینه بگذاریم یه چیز بازار اصلا مثلا بهتر تریتا اورو میخو این زمین سعادتی تا بخیر سیزد اصلا خیر اصلا خیر ما سیکو وجانا سیکو خود دیمی بدارم بیم اوش اورو زهید نمره اون مست اوش اورو زد ایرت ما متویله ما هرای سن روز خوش نه این نون رو زندان خدایا همون زندان واس فقط وجدی گام بل آقا درست ایمتی ای بلوچه که متین میتوری چی جرا نه یه زمین خط زمین هر چه خوابو بو یه کوسه بود اگه عقل داشته بود یه کوسه 6 متری ولی بود درسته اصلا ایدی حساب کردی هیچ وقت نیاییده بسازه به خاطر یه لوله‌ای که هم نه نسونه ساخته هم زندگیش اصلا اینو بی چیز نه ترمینی واسه حالا بگو مثل کنم حالا ما خام تو خود هر وقت چه علی اومد وش بگوی علی همین یه حد زمینی آقای نهایتش البته اشتباه زمین اندیشه وش بگو یه متر بالا پس تو او یه متر من زمین یه چیز بدتری بود حالا اصلا علی هم بخواد نشکنه یا این مثلا تو سایه گو آقا میخوان یه شان زمین خاره نه ما خدای کوته بود خدای ما دونی خدون آفر علی نخواه آقا بخواب بشه نخرابی همه کاری تک مثلا تو که آقا علی میخوان رام بنده خواهی مثلا آقای ما تیر راش من میخوام خرابش خراب مکنی زشته سیکو آقا شاب یه چیمت بگم به همین انچ راست شدم به خدا قسم به ولا دونا صبح ها مفروش چی اینا ما بخرم کیش ارزش نه نمیره با من روستایی که الان من این همه این قلب فاصله و شهر داری شکلی پیل برم این نبخره بخدا نه 500 میلیون تا حالا قرض همه شردم 500 میلیون خیلی پیله اصلا آقا شاه یه جای چه اسه باید در حق همسایه‌اش خوب بود که بنده میشه نذاره چه مو همسایه‌اش راضی بود الان دوش اگه محمد ما این همسایه بسیدمون رو برات درگ میشون تو میخوام یه انبوری درست کن خب ما تایی به همین بو انبوری چیزا میخمونه رای نمیبوندی ولی خیگم نه میگم نه کار نمیکنی اصلا تو هم مدرس کنم بگه خب من اینا کوسنا بوندم بعدش ای زمان اینا پلای بندی و بیان تو چی نیبو چه فایده نیبو واسه همون دولت تنجیدی ها وقت کوسنا بس سیسی یعنی کوسه افت تو با تخلیه ولی در حال حاضر علی با فوش کنه یه متر زمین چه مثلا هیگم یه بعدش هم خدا فعلا من زمین خم یه زمین مینا حالا همین خاچر که من اصلا اینجا رسید آن چیزی که خاچر خوش تو من آفرین این خاچر اموسی چه کاری چه ایرت نیمون نزیر یه کاری کنی خواهی مکن زشته کمی روستات هیچی یه روستایی اذا بخدا ما باید حاج مازان حق هیگو و بالا و زر مدلوش جوت و گام و بیور باز زشته همسایه یکی سلام نمیده زر بس
اشتباه همسایه این الان همسایه بود من نره این قنارات رو بیسی خفش چه خوش هی حقیقو من نمی‌ذارم بگم مغزم وایسو من دیگه خوش ده هی حقیقو ده چند با خدا قسم همه بخوام این خوبی بیتران این تانچر او الان مخزن او همال خم اصلا اما اون با قد خدا کنی لوله- ده کو اویش بخوام لوله کیلو بیسون مرا در توش هم مال با خدا به لوله خم از آخون و گانی خبر لوله بیسونی همین لوله خم بوش ولی آقا در چشون نار آقا یه متر رومه زمین خاص این ما دست خواب این چی باید زر کنیم حالا خواهم یه خاصه مت دارم یه زمین بعدش او بعدالی و زرو دار بی همون روز اخ تو گفتی تا من این نوشتم او بر او دار باشه او بعد زر داره نه و دار نیزنه زر داره دار یا آیا خود زر او دار کو نه همون داره صاحبش که تا اصلا اگه همون رو چون اون پس همون دار باشه من پس دار نبی و دار از اجمال می و دار بالاش مال واقعا خب ببین راست زمین من چه بخواب یا یعنی قشنگ زنی سری یای راست دارش بخیلی ولی من راست دار اون جو مثلا کار عوض نمیشه ایسو خود تا اومه یا وزن علی گو اگه من بخوام تو درست کنم دیوار میاز پلیتت تو نونم چی کت هیچ وقت نیه اینو تو تو درست چای تو راست کن خیلی خاصی یه نمی ماگه فقط خان نساز نه اصلا که بخت اصلا با آه مثلا این مکن حالا تا من سیدی متویده کنم نه او نه حالا خود سیدی یه قشنگ خیلی میشه نه خوش بودی میشه من او بخوام سیکو وجا خاصه که او گوشه که نام داری زیر پاش اصلا خیس او انظور ربی متو هم افتضاح ایسو خام یه سیادوان آیا تو تا بیزام تو تا او فقط یه سر او سر چک دوری دوری ما نمونه لا بیاوریم متو بشین وقتی شما عزیزان خودتون باش کو باش خرم باید آخر تشریف ما روشن که چی نچشی و کار چشی و بند بساطی تو ما چه می‌خرزی بخاطر حالا این مسائل هم بیشتر فهمیدم این مسائل یه نام بود لیتلا پلیت نصفش نام نشه 70 میلیون آینه پلیت نه نمیگی اون ساعت بخواد زر بحثی حالا من به خاطر تو چوبین مثلا با این خیلی داغ خیلی اصلا رابطه اصلا ناجم باشه بدی همون اصلا مجبور بیا اگه خود یا خانومه معمل یاره یه حد زمین معمل اگه عددی واقعا رو اسم زوبی اصلا یه متمو بالا زمین بدش خود بعد وکی برنامه نه نه نمیخوام به چشم دادگاه او بدیم عدد یار اینه تو این سر آغازنده پاسگاه بیا خوش من فعلا زندان نیست خبری نیست حالا هر آقا وقت شما مزاحمشو بریم نه مرا بذار داخل نه صدق من والا تا تو ما در زور ما میگه یه چیزی خیلی تا دمو اگر مون رزوتش ولا بخراس قربون ممنون کجا ما رزوتش سرطانه دلمو با چکانتش 5 دقیقه کار نه قربونت والا من نیمو عزیز اومد بگوش عزیزم همون در خدمت کاری کنین دیگه در خیریتی پیش حالا تام خلاصی خامنی چون مثلا همسایه بالا بشه این بالا میشه نه اگه کوی ساعت همسایه رای میسازه ساعت آن به روسات چه حالا بنه زشت خب در خدمت عظیم یاد خیلی مادر خدا حالا خود یک کاریش که چایی های کار تو ما روز هیچ داستانی بود زندگی ما بله دیگه طبعا خیلی عوض اشتی ما هم صاحب ما هم به دستشوی راشی که اون مثلا داره دستشوی بی بعد خیلی ساده کار داره کاش انجام دام هم حاضر با اون بیا برن رزوان رو بخیریم برن بله برادر من چکنی رسام رفت رفته سر کار اصفهان آمد دیگه آقای کاترو میخوام در دوم دل زهره بگه خب خان زینه مچوردن دست بجرم اگر موافق با هزینه همین زندگی کنم نبی در ایران رای گوشه زندگی میسازم انشالله توی فوی نار کردم با مادران زر کنم بس کنم در یوبون اگر پدر من راضی بی دست بدم ایران میگم آقا اصلا رای گوشه ایت چی میخرم تایید چی بله آقا شاب زندگی که همیشه دعوا توشه خوب نیست باید زندگی آروم بدون سر و صدا این سام هم باید کاری چای پس بکاری سام ما را الکی که شاب آقا شاب سه نگفت تو
آقا شاب نه، آقا شاب مجبور بود خدایی. نه بابا گفت. نه مجبور بود دیگه تو داخل زندان زنگ می‌زدی مجید نمیگفتی من آزاد کنی دیگه. تنها راهش میرفت سر کار، روزی 500 تومان 1 تومان کار می‌کرد. این میشد تو رو آزاد کرد. حالا ما حاضر بیام تا 1 سالی هم واسه ولی کار نکرد. نه دیگه کاری چه شد دیگه. حالا بیزیم من گذشتی کنم اشکال نداره اصلا. چه خبره کن؟ هم رفت. راست ما بچه رو تا برامونی و سید جریان بگم میتونم پس حقیقتش خرج اینی کنم نه چی نیتونم سید روز نمازش رو نام فاره و نیتین زاشنی بیاریم چی عمر همش هر چی تی بوی هر چی مودم هر چی تو مده برادا مده یا بعد ده حرف شاه کله دم دادی بله اوما کار نمیکنم برادا پاتاج دادی سامانی رو تا برام ما می آوای بالا نه تا تیپ خب باشه کار برادا هرچی که میگم ما تو زیاد من بدبخت شدی Co شدی؟ هیچی بر کس دورم یا نشو کدا بردا ما بسینام ما فروتی چه اگه بود بک بر انا باید دوات هرام را چه اگه گوشه نفروش بیا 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 صاف کار نمیدم صاف رو سلامت خیر الهی جمیت خاطر همین که مردن عروسی نکردی مشا بله حالا تو برای مشهد ها بله یاده خدا قسمت کنه انشالله دست شما در نکنه زحمت چشین Adieu Fabio. مال روی ما میمونه خوب مال الله يا الله ای تو جای الله شهری رضا خوبی سلام الله سلام علیکم سلامتی سلام خوبی سلام خوبی سلامتی آوا انت خوبی سلامتی سلام خوبی سلامتی سلامتی بسیار عبادت
بهش یا نه؟ خواهی باید دونی؟ بله. آدمی که شد خواهی چرا؟ هذه بالبعض چرا یا بود؟ بازار خاص برمیش ما نیسان یا بود؟ تو به بیاسوش نیسان بس سلام شاه بفرمایید. حالا تو مردانی تو مردانی که بگی بچه تو نوش جون تش
میشه راه لا دست هر چی ما در خدمتی رای مشاعر رنگی امیرو نه کیا با خودتون هر آقای نظر خدای و هم تو یه سری یعنی ما سیرتی و سری رو بار این موجود دار آقای بسوادن کنم معلوم میشه اصلا هیچ چیزی نمید عروسی که همون سهم خان رازان در ذهنت واقعا حالا هیچ کسی نمیگه با مخ و امیدان وسیلم رفتن و سیبچینی تا بچه که خواستن بیا هم اتفاق هست همون دستگاری که خبر بود همون الان نوگی که فیدیویی نوگی حالا از همین جلسه تشکیلی هم همه چیز خراب شما اون در خدمت هرچی صدا شوید خلاص صدا شوید باشوین حالا بعد از تو انشاءالله و این هم رسید هرچی صدا شوید بینی بالاخره یه هم نامسه لکچر بکنیم دیگه آیا استقلال و بیرون مداری و سیمون را اکنیم شما جوابی باید شما شد مولای شده و مثل دستی شد آه یکی دستی شدیم نخواهی کنیم که بچه خود مثلا صلاح صلاح خواهی شد خیلی اون دسته به زندان جودا خیلی که زندان یا مخطی آنم اکای انجا بیشه زبانی هم نه هم سیده اول حتما هم بگو هم سیده اول بگو یعنی نه از کار خودتون ما به صحبت شکلی ملاس خودتون یا کنید چطور کنین در اختیار خودتون
چه سلام فرنگ باید برای همین جلسه عقل رو برای نمیشه معذرم اونجا تا ایتسیلم که ها خواستم برن همه خوبی دیگه بعد سیلم عقل رو برن که سر خواستم بی خدا خواستم برن نماشه دستو شبه چاری؟ دست همون سه تخت نگرد اینا بگم چه و شدیم یک دست خطونه دست خطه و اسمتی را مجیوب موضوع لفهمی کنه تو اسمت یاد یا شیده فهمی کنه که اصلی تحدشی بدین که با زیادی گو از زیادی میچیم یسو از کار سید خشیه یکی ما از شدون زنه دست خود میخوایم چطور کنیم یه لما شهردش رو راضی خوب بفرما یه نه خود مساراتی بخو هست که آن خو اختیار خیلی بنده یعنی همه کرد جون گردون ایوی شاید زیارتشون بهتر میشه بهتر فرمانروزا رسیدم البته سنده چه میکنم زیاد داری ولی تمایزی این مردمی که لذت میبری زوری بچم زیاد شده سه تلیا دارم بهتر میشه دست خود مردمی برشو مجرمی برشو او نه میگردونی همین پام بنزین بی ریشوی بی چی بشوش خوبی یا نه خوبی همین هم داره آخرش سلام علیکم الهی باقی سفین حقیقتش به دلایل دلیلی به دلایلی نهوی چون میگن زشت خوبی میراسید خب چی عروسی خوبی میراسید چه مثلا هیچ زشت پرشکوی پای کارتون در زمان استفاده هم در زمان استفاده به مناسبتی که صد از آقام تو چه بنا رحمت خواره این زیاد پیشی بله تایسه زشت میگه تو باید اولش بینو بخش من وضع مالی درست حسابی نارم چه بگم این کار چرا کار نیست نمیشه الان خواستم با خانواده خود تشریف بیارم بیرون ولی در یه دلایلی پیش من همسال بورده این همسال رو چون من اندازه نشسته دوجکو من و دو اصفهان بی سکار بی درستی بوم من خود دولی پیر بی تیلش دیدیه چه قشنگ هم اصفهان اشیاء چی بیاوری نمونه مادر من اصلا دلش راضی به کار نیست الان بکنم الان میده به اجازه مادر به اعمال بلی باشه ولی میخوام یه زوری سر به دندان کنه میگه خب بزرگی اون بود جوید مادر ها چی عقب دلش راضی نمیگه تو پشیمونی باشش بعد از آقای فاتی انشاءالله صحبت کنیم نه هزارات گروت شد ولی انشاءالله هفته آینده دارای معذر عقدی کنیم و انشاءالله یعنی گرون بلیتی گرون که برای مشهد الان بلیت که بگیره باید فاتی شاید یه هفته یا 10 روز این فرض ممکن نوبت بگو و انشاءالله برای مشهد الله خواستم نازلی و دومین بگو چه بخش یه دارم دیگه لحظه بگوید من دوست دارم این مدت که اونی که قامی زندان مدت از زندان چون نزایی زیاد پیدا بسرم
ولی بگو دوست دارم. حالا خواستم این حرفت بگم. مثلا اگر ناراحتی دیدی بازداشت روسی میگیره تا من برم یه مدتی کارگری کنم بدبختی کنم حرف کنم بالقنه کنم همیشه خدا کار هر دوری که بود این آرزو نداره دیدی هر بازداشت دوری هر دوری که دیگه بازداشت نه با هر خب بعضی من دوری حقیقتی دو راستی بود مثلا دیدی بازداشت میگیری متاسفانه به شرایطی نیست رو به بازداشت میگیرم نیتم باید یک سال داخلی بگذاره که به بازداشت میرسی همه دوری راضی نیست و تا من با هنگاه صحبت کنم برای انشاءالله انا هرچی من دلم خواست عروسی کنم ولی ده کنم راضی کسی نبود واقعا من دوست دارم اگه یه من قبلا بعد گفتم من داخل روستا زندگی می‌کنم دوی بود پیره یه زندگی دارم که شاید اصلا دلجوییش مثلا نپسندیش روی چه زندگی میتونم دوست داخلش دارم نیمم یا زندگی که اصلا نمیدونم چی میگم زندگی نیمه تا نه انشالله یه زندگی خوب دارم بسید انشالله به هر آبروی تنشتن با خوبی بدی داشتن نداشتن با هر چیه بسوز درست حیاتم به سوری بیدست قلبی چی قدسه ای؟ آی پاتره؟ تمام سلسله اخلاقم مبادیش دیشون؟ حالا اما خواستم این ندونم بگم خانواده مثلا خواستم بگم این ما داخل روستا زندگی کنیم سوال نه مثلا به هوای روستانه فضای روستانه بیدی یه شاب میتونم داخل روستا زندگی کنم نمه عادت داره بشه شاب تا بره بشه من همین سیگار خونسه که اگر بوداره بچه اگر بوداره بچه خواستی ولی من نگفتیم گفت بیارم سکین آدم این موقع میگن عاشق همیشه عاشق تا اون موقع قرار داشته میکنم ارت بوداره چه میرم عشق الان نمیرم چی میرم آخر دست پشت بزن نه آی با دیگه چه بخدم نگو ما همین دیگه هیچ چی نداریم با والا هیچ چی نداریم لیکن انا پشیمونت کنم با کار نه من دوست دارم من دوست دارم در برابر این دوربین قسم میخورم به این ماه آی پاتر مانم خواهشم به لحاظه که مثلا نمیکنم مانم بشه به این ماه قسم به این شوز مطمئن نشش میکنم جای جورا که سری بالا چه جلیم خانواده چه جلیم رفیقه چه جلیم نه بالفعل البته حجم من تلاش میکنم که انشالله یه زندگی خوبی داشته باشم نه نمیشه خواب باید از صفر شروع کنیم من نه حرفای من هر چی نارم اگر واقعا اینطوری با زندگی کنیم من نمیتونی کنیم من دو اخلاق با خوبه همین فقط جیده اخلاق ها من مهمترین چیز فقط اخلاق سیده این پیلا و خونه و ماشی اصلا این چیز مهم نیست اونو چه داشتن چه جا و اخلاق چی نمونه؟ ها های پاتر یه اخلاق من اخلاق با هر که برو با تو نه آقاده با همه خوب با ولی حقیقته بعضی موقع باید زرکیات رو مقاستش کنم بعضی ما آبش های پاتر خوشبختانه دورم دوری عاقل فهمیه مثلا اگه با محمد چنایی فقط اخلاقت به زندگیمون اگه عشق بود منظورش چیه دیگه اخلاقت مثلا اگه داخل زندگیمون عشق باید بود مثلا که امین زندگی داشته بود اینجوری که مثلا اخلاق من برم با همسایه نفسه من با شروعی صحبت کنیم و میگانسی و انشاءالله برسی روستان دوست دارم
میتونم رو پیش سمتی میتونم این نه با نوید بگم حالا بعضی ها مردم قروش و ازازه دید حرفتشون هم میگه میگه خب ولی بود قرون ازازه اصلا نه چی تیخون واقعا الان بهترین خوشبختی آدم رو فرزه خب من اینطور که خیلی بود ولی واقعا حس رو تیخون اینقدر دوست دارم اینقدر نواردارم با خواهد چند یه چند آور رو دقیقتش دید این بیله با تقدیم به تو با عشق انشالله که زندگی با همیشه همینطوری با عشق دوست دارم خیلی دعم حرفش حالا انشالله که همیشه همینطوری خانوم بود همیشه همینطوری بود خب رای خود آدم جیده نه اینا کم برسد باش تا بیه صحبتی با این پاتو دارم بگیر داره خود دارم دوست دارم اینه تو من پاتو که لحظه پاشیده آقای پاتو حقیقتش خانواده دوار بازه این دیشون بیاد جلوی دور بید خواهشی کنم خانواده دوار اصلا جلوی دور بید نچی بله چشم مثلا علی رضایش و جوش خیلی اصلا مشکل داره با این دلش نخواه مثلا بزرگ سکینه دلش نخواه بزرگ سکینه کسی اشباه بتره دور خواهش کنم فقط آسه بازم خدا رو شکر اون دفعه اومد گفت این چیزا رو گفت ولی فعلا نه درستی بود دوار عاشقم من هم عاشقشم حالا اشاره کنیم بزرگ تعلیق آزد چی کنم چشم نشم فقط یا بود روز عقد یا چی مثلا خانواده چه نبود داخلی چون خیلی حساس بشویم داخلی حتما یوتیوب مثلا چه قربونت قربونت